ورود دشمنان را مانع می‌شد. آن آویزم ها را آتش زدند، سپس در را آنچنان بر روی حضرت فشار دادند که محسن ششبا ایسته شد. خصمی که کبود کرد بازوی تو را، افروخت به سینه ستم روی تو را. آنگاه دری که شعله ور آتش بود افکند و فرو شکست پهلوی تو را. شمشیر را با خلاف بلند کرد و به پهلوی حضرت و بعد با تازیانه به بازوی حضرت زدند، چنانچه بازوی حضرت مثل بازوبند سیاه. در این انجام حضرت ناله‌ای کشید که گویی مدینه زیر و رو شد و صدا زد یا ابتاه یا رسول الله. آیا با حبیبه و دختر تو این جنین میکنند؟ بزن مرا دریاب، فرزندی که را داشتم کشته شد. دشمنان وارد خانه شدند و از روی گوش شستر آنچنان سیلی بر او زدند که گوشواره‌اش شکست و بر روی زمین افتاد. هنوز رنج‌های روحی و جسمی حضرت تازه بود که منافقین دست بر جنایت دیگری زدند و بار دیگر روح حضرت را شکنجه دادند و به قصد فلک پرداخت. بالاخره روزهای آخر عمر حضرت فرا رسید. حضرت امام علی علیه السلام را صدا زد و وصیت‌هایش را به او نمود. قسمنی و کفنی و دفنی بالله ولا تعلم أحدا. اللهم نسألك وندعوك باسمك العظيم الأعظم الأعز الأجل الأكرم مع فاطمة سلام الله عليها. يا الله يا الله يا الله يا الله ويا الله ويا الله ويا الله ويا الله ويا الله ويا الله يا أرحم الراحمين. اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم عجل لوليك الفرج. بارلاها بحق فهلوي شكل حضرت زهرا سلام الله عليها قسم اسمیدم مرزای اسلام را شفا عنایت فرما. پروردگارا به حق آن صورت نیلی شده
الشریف قرار بده و از غافلین قرار بده.